امروز رو با هم به کویر کاراکال اومدیم. یک کویر بسیار زیبا و دیدنی که در شهر بافق قرار داره. برای دسترسی به کویر کاراکال لازم است که از سمت یزد در حدود 100 کیلومتر به سمت بافق حرکت کنیم و بعد از طی 15 کیلومتر به روستای صادق‌آباد میرسیم که کویر کاراکال تو اونجا قرار داره. در مسیری که به کویر کاراکال میرسیم یه قلعه بسیار دیدنی هست که در روستای صادق‌آباد قرار گرفته که انشالله توی یک ویدیوی جداگانه به دیدن اون میریم. نام کویر کاراکال برگرفته از یک گربه‌سان هست که به همین نام این کویر نامگذاری شده. یک حیوان تک‌ذی و به شدت قلمرو طلب هست که بیشتر در شبها به شکار میاد. کاراکال در مناطق خشک دارای قلمرو بسیار وسیعی هست. پوشش گیاهی مناطق کویری بسیار ضعیف هستند و بیشتر از گیاهایی هستند که ماسه پسند هستند. تو این شنزارها بعضا میتونیم درخچه های گز رو ببینیم. یکی از نکات مهم و جذاب برای دیدن این کویر این هستش که جاده آسفالت تا مقصد کشیده شده و دسترسی به این کویر رو بسیار راحت میکنه. از جمله تفریحات جذاب دیگه‌ای که در کنار این کویر میتونیم انجام بدیم شتر سواری هست، سافاری، موتور سواری روی شن‌های نرم و طلایی، حتی غلط خوردن از بالای تپه ها، پیاده روی در نخلستان ها هست که هر کدومش بسیار بسیار جذاب هست. از خصوصیات بارز این منطقه این هست که دارای نخلستان های بسیار بزرگ و دیدنی هست که در فاصله بسیار کمی از این کویر قرار داره. همچنین برای استراحت توی این منطقه یک سری اقامتگاه‌های سنتی پیش بینی شده که گردشگرای زیادی برای استفاده از اون میان. بهترین زمان برای سفر به این کویر اوایل پاییز یا اواسط بهار هست. از جمله جاذبه‌های گردشگری دیگری که توی کویر کاراکال میتونیم داشته باشیم بازدید از خانه‌های سنتی هستش، از جمله خانه وحشی بافقی که در خود این منطقه قرار داره، آب انبار و حمام کاکامیر هست، قلعه باقرآباد که در فاصله 2 کیلومتری از کویر کاراکال قرار گرفته یک قلعه بسیار دیدنی و جذاب هست. ولی برای دیدن از کویر یه سری نکات رو باید مد نظر قرار بگیریم. اولیش اون است که فواصل توی کویر بسیار گول زننده هستند و فاصله‌ای که شاید فکر می‌کنیم 200 متر هست شاید فاصله اصلیش بالغ بر 200 متر باشه. اگر قصد داریم به صورت یه سری گروه‌های کوچیک به این منطقه سفر کنیم لازم است که زمان حرکت و زمان بازگشتمون رو حتما به دوستانمون بگیم. پیاده روی در کویر داره یه سری اصول خاص هست که باید با راه رفتن آهسته و بیشتر شبیه افراد مسن حرکت کنیم. توی کویر نوردی لازم هست آب به مقدار کافی به همراه خودمون داشته باشیم و یه سری اطلاعات اولیه در رابطه با طوفان شن هم داشته باشیم. یکی دیگه از لوازمی که در کویر نوردی لازم هست همراه ما باشه یک شالگردن نازک هست که بتونیم جلوی دهنمون رو بگیریم تا شن داخل دهنمون نره. برای اقامت تو کویر کاراکال اگر تجهیزات کافی نداریم نباید زیاد نگران باشیم، چون در اون نزدیکی اقامت‌های بومگردی و هتل‌های مناسبی هستند. اقامت بومگردی قلعه آریز، باغ دلگشا، بومگردی سید، بومگردی سرای بهشت و دیگر از جمله اقامتگاه‌هایی هستند که تو شهر بافق قرار دارند.